یا 3 سنه تو داده نامد هی هر که بود هی جیش جدینه نام خاطر رضا و لیلا و ما تا نفهمیم که سند ما انتقال و بیه نام رضا نه سنه داده نامد اصلا نخوامی رو باسم تید یا برد جواب نخوامی رو باسم خد کرده از دل میکنی هر وقتی ما فهمیم خد کرده از دل میکنین و دوره تو اصلا ناره خوبی نیستم تا رضا بیا بینم سند انتقال داد یا نه؟ تباتی لیلا خو بگه تره رضا هست و زنی سوی همون زن همون با دوری چطرتی کنه همون یعنی نیده چی سمسالی میبینم چه باتی که سوزی تو خونه وارد من آواره خیلی خوب الان میبینی میبیزی الان لیلا بونه خیلی خوب الان رضا رو زید لیلا رو بونگا چرا هی لیلا کلیستیم تو خودتون تا لیلا چه بود لیلا و رضایی چه آوردی رو اینو زنه من آواره شده من زنه بدبخت کرده اصلا میخوام ببینم تو میخوام میره باسم زوانت کاخنشین بیدی؟ میخوام میره باسم ها اون خیلی هم راحتیم من عبدالله خونه چی یه ساختمون نابی در اختیار قشنگ راحت تمیز گوشش نجلو کن سلام ادامت تو تخیلی گفت دیگه ما اصلا عبدالله در فرجام نی امیر در فرجام نی وقتی گفتم تو کسیه ولی وقتی تماس تو کسی نبینی همه کسی نمیام چه سنه اونو من اعتبار چه سنه اونو دامت تو کسی بیدی؟ دوم مگر دون است که لیلا من زنده ای میخوای دخالت کنی خواهی کنی اذیت بکنی اصلا تو ازدواج میکنم راستی خونم رو دوچه بچه رو بیام اگه من الان اعتبار نکردم سنه زمین نام تو الان هم بعد رفتی زی سنه انتقال ده امیر سیسی که الان یه ناماتی نونه موضوع دوردی وقتی که لیلا بیان در نیست امیر خش اومد تا لیلا من بو و کو دیت بسته و نامه پزش قانونی اندانو یهان اومد به جذباتی که به خود دیت سنه که هیچ سر با نبودی خد لیلا سرکو این یا مربوط که به سنت منم من سنت منم خواهد بگم استاد کود اولا من خونه آمد مربوطی خد میخواهد بگم هرچی منی چی چنم در حقیقت خوبی نبیده همه نبیام حتی چه چریسیمو حتی چه اول چریسی جلسه رو بسیم یه سری پاتش کنه ساله برده دو خود چه الان بره اصلا همه خواستم مچوس سیتنام بی آتیش سیتنام بی من گاز نداشتم به من رفت مهینه خوره همه سیتنام بی اصلا من گفتم برای من اصلا نبیده افتر رفت و مهینه بیارم دوم تو برد لیلا سرطان داشت ایزی رفتی من از پوندا من روشی لیلا تنزه لیلا دید من اصلا سموش من نداشتم وقتی که سر یار خم اومدم تا بای لیلا رفتم اکو لیلا تنها بام بی همون لیلا زدم اشاد سر درختون به وزده بزنی یه درختیم یه حرفه گوش خود لیلا هرم به گوشت من نیرم ایزا الان همون سعی چیزه پوستره پزش قانون بودی چی کورس سعی ایشناسش بزش قانون چطور کار دارید کار درسم بخمم اگر که جناب عالی واقعا اطمینان پیدا کردی که امیر سند به نام رضا انتقال بده ما هم برگردیم به حالت علی خمو من باید خوب بیرونم سند دادالت معنی سند داد گفتی برای خود گفتی رضا برای دادش به نام رضا بله خود بردش به نام رضا بعد به نام اگر سند به نام حوصلت ندارم نه میتونم با ته چرچری کنم حتی حوصله دوری میره تو چی بزنی و بگو به حوصلت ندارم حوصله ندارم حالا خیلی کنی؟ کامرم مستمر آمده اصلا حوصلت ندارم بالاخره خود یه وقتی که یعنی من اون دای موقعی هم بشینم بعد این که بیامید باید هی زان مرغل هم نیمه سرمونه ده بردی تو زان مرغل هم نیمه دای موقعی دیدی؟ نه. محل چیه؟ بله محل چیه؟ مرغل میگه مینو به ازدراج چه کاری تکنم ساختمون هم بپیسونم اصلا میگه نه باشه بده دیدان فروری دی روزان هرچی دیگه جونمون قطعه نشست یا سیتی بود میتونم وای هستن همه فقط داری بریزنی بوی سلمون بوی در هلیلاشه یه رضاشه دستی سنه هم دینی
Ertuğrul'un Hasan Şubat İlekno Şiir Kıbrıs çedin iyo Aşağı in azad bir kaşan zay morgalon bir Aslında bunu خارج رفتم برامون یه ساعتم پیش واسه همین جای مرغ من همین میخوام این راستی سه چرد ایرو سه ارچم ایرو سه چرد سه شده تریز چرد ایرو کاریاش ندارم همین خدر رد سنه زیر نام رزان من کاریاش ندارم باید یه سو استفاده کرده بام وقتی که مهم یه کنار بوده سو استفاده کرده یه خونده همون چی بودو رمه یه ملش بسونو بس برم باید هم امیر زندگی کنم اصلا چرا شما پیش آسامی اصلا انسان نیستون فقط آدم اذیت کنه چه چرد ای عجب کاریش ندارم من با هم امیر زندگی کنم Her tip вечер şeklinde de mekana antet vasın. Hayır, ben pek onda değilim. Benim medyum en ona edra. Ha. تا سند نیا من نفهمم که سند یا نه دیگه فکرم همینو. هر وقت سند انتقال دار امیر به رضا بری. شما دی آزاده برای شما خلاص دیگه ندارم. تماسا این کاره این گرچه سو استفاده شده همش مرتبه. فقط سو استفاده شده. خاطر رضا و خاطر لیلا سو استفاده شده نه. مقدس سالمه نداره یا دست سالمه داشتی؟ بعد نمی داشت ها. ما تیه خیابون نشینی بیا آوردم کاخ نشینه چه آوردم خونه دارم خیابون نشین تا چه سیمه چه تا چه سیمه چه
مسیج بردیم بدون یکیشه رامونه این رفیقان همون چرانده باسه من عوض کردم بیا رزان خواه شد رزان استقامت تازه ما بیا میدون نعم است دویش دیلا ادعای قرده دیچه ها سشی چون شب او بره برای چه دلیل خبر شهر برای حسن بگم رزان صندوق کنم تلم صندوق فقط سران چیزی که ای بند تمام مادر من رفت اگر حسن فهمش بلان سر رضا بردم هیچ زمانی چه مادر متیش بودم مادر یک بلای واسه شیبن فقط بفهمم چه کسیش بگوی یا بخیر دست از ما خدا کنی و علیه مطمئن تو مثل رضاوتی کنم تو بسم من او بره هم سنوکی نفس نیاباله فقط گوشی جوی که مداری که دوست اندروچه گوشت قطعی که نیاره اونه نه امیر هم داره باز کن داره باز کن یا الله سلام همه چی چندی؟ سلام دفعه رضا نفسی توزیح نفسی سلام سلام الله خلاصه نبا هیچ کاری هم نچه خب ها؟ هیچ من کاری هرچی من چی هرچی خب آقا من واسه انتقال نام با ماشین خون بردمش واسه انتقال نام سیش به معدن آقا رضا کنی باش بیخوام رم نام کارش ادارش انجام برونم چه بگم خیابون کار دارم الان به تشریف ما مادم روشه که من نیخوام آدم یه ساعتی که واسه همینطور چه دارین از چی کنی خیانت چی کنی همینطور نیخوام پیش واسه دار بیوری بشی تا ما تشریف مون روشه کنی ما تکلیف نه با خواهم مادر انجام رو سند از ایام نام رضا رم سند میخوام یه ساعت هم خیلی واسه بله با مادر دارم مادر من آبرم چی نیست مادر من اگه مادر من چی بیام اول دیگه شون یه ساعت تنتیل واسه چه بعد آمبول میشه الان به تاچین روشه که مریاش با خوبی صحبتی کنم ما حال حوصله در بعض نمونه سنه دیگه هم خب من دونم تمام خب نه چیزی رضا چقدر نابی پای بته بس بس داخلی خوش مقصدی خوش مقصدی جناب عالی مقصدی من مقصدی ها چیکار مادرم داشتیم مادرم به خاطر از چه سنه به اسم مادر ما انتقال نام خب نام مادرم ببین بخوام مادر من برداشتم بردم زیر میش به خود چلی تو اگر زن میبی تو به خود چه سنه الان ما حال حوصله ذره بس و اینا نرارم بیا مادرم من مریش قشنگ یه جای پردازی و طلاقش میدی من نظر من طلاق بدون کار کنم زنم اونم نشست زن چه بدونم میخواد زنی چه ای از چیکری چه زنیه چه خونه زندگی چه زندگی خیلی خونه زندگی خیلی خوبی ما نیلم یه ساعتی ایده بوسی من نیلم یه ساعتی ایده بوسی ولی یه ساعتی نخواه. واسم امینه خیلی
اگر بخوای اتنه از بیرون بکنی بخاطر نه بخوام نیدیم ای داره نه، ولی بیو کار دارم ولی بیو نه ولی بیو کار دارم نه، الان من یه بهش ایلو خیلی. من دیمش باش. ولی کار دارم برای کار هست هر کاری دارم از آن همون زیان بیچه گفتم خواب زمان سنگ گم کنم بردمش همون رفیقم بردمش لبی رودخونه ای زیرمش بسم اوقاتش بردمش هیچ کاری همیشه هیچ که هنی فهمه قدی اپراتورتون اپراتورن تردید چرام بخواد دست از پاها سنگ گم بشیرم سنه همه نامش نزیرم سنه همه نامش خمید خوش به ایهونه این خمونه این سام دست حسن نیستو دیدا هم فرولی و بیر رفته حتی من سرباز رو بسیم شد نه خب دیگه خوشو چه خوش فکر الان به سکوت از این مقام من نکن بگم با امیر برم خب به روسته چی بود خواص میره عروسی بعد وقتی اون بلا واسطی بره عرب فهمیشه در رضایت رو میتونه بلا واسطی بره خوش باز چکنی باز بیام در وسیله تزام که هرچی وسیله داری به تابر مزور تشریف روشن کنم چه میری نام سرش بچیش الکترونی هم همه یه نه چیکارشی کنم آقا حسن ما هم به این جا رسیدیم که نه من میخوام آدم خود سنه هم سنه نام رضا رد الان خشن داخل داره کار مزدیش انجام میده تا یه ساعت میبینی آیا باش صحبت چه کنم باش خوب بیام با رضا ایتنو ببینم رفیق ببینم باش فصل التماسش مزد خودش اون بخش این کار چه میگی الان بیا ترچین مادن رو شیک کنی خواهم مادن مده ایل یه ساعت ایشان نواسه ایشای بلا واسشی بری یه دفت سقوی بار بتشه دفت بندش بوش یورو یه دفت پاشش کنی میخوام اینو به زای رسینو چی میخوام مادرم تیشان زندگی کنی همونطور که میخوام قبلا بای زندگی کنم خواهم همون چیز اصلا بگیرم اصلا شلوار پام ای فروشم یه خونه ازاره کنم یه رخ مادر میرن داخلش نه نیام هنر نیام اگر تو میره میبینی سیتیت نمونه اذیت کنه اون دوش از چه رضا کارده ناپای بتون تو سیت از آزاده چه کارده میپای بتون ما مثلا دام سنه دست آخر خوب ایزدان و نامد ولی خواهد امتحانت کنم سیت از آزاده چه رضا کارده میپای بتون به خاطری که مثلا تو بس زی ناشی بیومه اعتاس من ایبری سیت از آزاده اما ناشی دیگه مثلا اما سند اما سند زیبنام نزدی سند برجردنی نام به تو مکار و در سند ساختمون و اینه نرام الان بیا من از صبح بعد را شکایت کنم شکایت خط کنم مادر را شکایت کنم طلاق مادر ما بدی ملیش طلاق مادر ما تیسونو ملیش هم باید اضافه پردازی و تو بخیر ما هم به سلامه باشه اشکال نداره دای ولی لباس بزن تو هر چی دوری ایرزا شو کتابه هیچ نه چرا یه سال دیگه یه همه چی داری لباس چه کنه هم هر چی لباس ولی پا تا اصلا من نمی‌خوام دست لباس بسویسی اما لباس قریمه خشیه چه سری خورسی اصلا هیچ احترامی اصلا نمی‌کنم. سیر نسی من یه معبد یاشنید یه بعد عکس مکار چه ما با عنوان زنه وردم چیو یه با عنوان زنه وردیش به عنوان هر زنه عنوان چی بشه الان وقت آقای زلیخو الان خبرم فیلم بره ها من خیلی بله تا با وادار میشه تای تکو بری پاتی تا بخوام بکشیشا برم خیابون بگردم یارا اصلا بریم پارچه خانم بعدش تیشون الان هم از این رو بعد نیلام مادام تیت زندگی نیکنیم بهش بذار تیششون بالا راه خم سی خم باش زندگی برم آ دا خانواده ما از ایشان نابود چه بله. سنه زندگی نرسیسی ما اگه چه کنی خانم صاحب کوی لباسته آره لباس من قشنگ میشو قشنگ یاش بشو برم میخوام یه ساعت اصلا تو ایده زندگی میخوام من میخوام واسه میخوام ایده زندگی وسیله تکلن زن کن این وسیله تکلن زن کن بیا من هم میدونه ایشون نمیو بعدش هم میرسه بعدش بی بی گامی پتو همین پتو بیان بعدش نه همش هم مول من اول ببینی های که یه پتوی داشتی یه بعدشتی بامیدش هم یه پتو بعدش هم وسیله موزیار تا اصلا خواهم برم میدون چایسه نامسپرای همونی چرای کنم وسیله بچیم و پرش اصلا خشم شاخ داره خشون ایان به التماس نه ایستلو هم سر کویدش کن نه باقت جپوی نبی خب برداشت تا بره باش در زیرا
یکی چی جوری داری؟ میاد درچه؟ اساسا من نردیم هم اساسا خدمت کار و اساست نرارم دست سب کنم آی خدایا سته؟ سب سنه؟ اساسا من نابیمش اساسا سته اساسا وسیله اساسا مادر می وسیله مادر می باز کن اینجا مادر می باز کن نرش کنم برو اساسا خمونی اساسا خمونی اساسا نمون ما یه گوشه وقت نمیرم ما چی برم نپا ایشا اعتبار نداری خب باشه بدش که دایی اینجا نیاسه اینه یکی رو نواز کن بیا گلی میخوام ایران الان هیچ نکن ببین یه پتو داشت یه بعدش باشه وقت ما یه آپارتمان هم در اختیار این چقدر باز داشت چقدر زنی داشت اشکال نداره بله خیلی هم یه اشکال نداره التماس معلومه بفرمایید یعنی بفرمایید زی یه التماس معلومه چی آلتماس موقعی که میگی نمیذاره به چشم بیا التماس کنی ببین اوی یه دمه میدن دلی زنی که امین افلاس هم شدن گوشت بود بیام کوه و تایی گم های گلو گوش بریدن ترا میگویم باش باشه فعلا برای همون روزایات یار فعلا برای سرای ما کار داریم بگم سرای بالا تزم کار شدن فقط امینی واسه نزن کنه بره این بندمش این اینه جایزه مادرت دیه نگاه کن جایزه مادرت و مادرم باید زیزی بیاره پس خوبه گولی زیدی بردیش آپارتمان نه آدم صدا آپارتمان مختصر زاشه باشه همه میبینه بفرم باش الان مثل که بله نه مادرم من دادی رو مادرم ایرمیاس لای ببره بفرم ببره سکا صبح شکایت باشه چرده بیاید صبح لای ببره گوش به حرفه ایماله نه نه سیکو خیلی زرگانده معبده به چه بدینا؟ به هیچ کاری هم ندارم میخوام برم این معبدش در چلی چی بی؟ معبدی من این معبدش تریشلی چی بی؟ معبد دمی میشه حافظه شده دست دا پاشش کنه چکونه پای بیتش بسش زلیخا برم معبد هم میبینی ساختمون زیان به اسمت زنده داخلم داری اوشه با معبد هر بدید ساختمون داری به نامش چی بلش کن آتیش که از برد به دنیا خوبه چرا چی پاشش کنم؟ چی پاشش کنم؟ دورتش کنم چی حافظه شده دست دا؟ دورت حافظه شده دست دا چی زخونا پای بتش کرنا چی بحثش کرنا برم بلش کن برم با امید خواهم برم بله بالاخره یکی بیا یه به التماس ماشین خدمتی ماشین بردم وسیله پیدا بینه داخل دوازی وسیله ماشی برای زلو بشی از زورش بیای برم برای زلو بشی وسیله ماشی بیا وسیله همینه نه کار و کارش دوری برم داخل یعنی خیلی نه؟ یعنی هم سری؟ معبد نیرم معبد و تفکر نیرم ساکت اودی چکونه ناپای بده میره اجردی نه؟ میره اجردی نه؟ نباید باشیم زیر خواب رفته هستم یک کار اشتباهی از بدبخت ما باشیم سیخون ناقل زیر خواب میگیدی هم خوبی یه سرگرمی بیرسیم الان صبح شکایتی که با این شرایط و وضع اوضاع جنون و باید نمت سکن جواب زیر خواب نمت سکن کاش منشیم نرفته از اون هم که بینه قابلش من یه امیر اوبی در دسر سیمه فقط از زمان که امیر اومده داخل زندگی ما همه چی متلاشی بود یا خدا من از امیر میترسم زاریان رضا رو بهش بگم ولی خب چاره ندارم آقا حسن گناه داره بذار حداقل بهش بگم بره دنبالش بجرده یا خدا من از امیر میترسم بذار حقیقت رو بهش بگم دلم میزنی به دریا به آقا حسن بگم
مسیح دوستی خونه ما ها از لنزله خاجه گوله زی بستن از انتقالا حالا از لیخانه برداشت برده چه بدبختی من گرفته چه کار ما چه گناهی کردم که گرفتار این خانواده بودم این بچه چه نحسابی این خونه ما آقا حسن بله من میخوام یه جریان بهت بگم ولی خیلی غم انگیزه. بفرمایید. میگم من امیر منو پایین تهدید کرد، من نتونستم جلوش چیزی بگم. این اومده سند به اسم رضا نزده. چی؟ اومده رفته رضا رو با رفیقش خف کرده، انداختن تو آب رفته، رضا رو زدن. حسین یا اما هشتون و خدا راست میگم. بابا پس از اوتن من نگفتی؟ من بهت میگم امیر پایین منو با چاقو تهدید کرد، نتونستم چیزی بگم جلوش. امرا تو واقعا تجربت کاری؟ به خدا من تحصیلی ندارم. یا عمل فرض آدرسش آدرس بهم بده. بله آدرس رو بهت میدم، بذار با هم بریم. یا عمل فرض این دروغ گفته مرد چرا چرا من نگفتی؟ چرا تو اصلا چرا کاری؟ چرا زیدن من نگفتی؟ خب میگم پایین منو تهدید کرد با چاقو خب آورد تهدید تو من جلو من. به من بگفتی؟ خب بهت میگم خب من سرعت بهت نمیشه چیزی بگذارم. خب بهت گفتم که این منو تهدید کرده، من نتونستم جلوش چیزی بگم. خدایا پناه بر تو. با اصلا تو چی مصیبت بسیم آقای امپراتور. الله هر چه زودتر بریم. الان تو امیر زلیخا خیلی چه اسم جو؟ مگه ماشین نداری؟ ماشین کجاست؟ نیسان نیست در. نیسان پاتر رو میدم تا دستش بسیار درستش کنه. خب اشکال نداره، بذار ماشین بجینیم تاکسی بجینیم بریم اونجا. حالا یه مثلا نشان بسیار دست بردنش. خدایا چه گناهی کردم. آبرام کور دنبال کردم. امپراتور جاشو بلدی؟ بله من جاشو بلدم، جایگاهشو بلدم. از گناه ندارم. بعد بریم یه بردش توی روستا انداختش روی رودخونه. خدا کنه پیداش کنی. این مرد چه آشغال عوضی چه بلایی سر مردم میاره. خدایا چه باید از بچه من رفته الان ها از لیلا یا از رضا چه بدبخت من جفته از داغ امیر مادرش زیر من بدبخت کرده خونه آدم از این نابود شده حالا کتر برن خدایا تکمش بکن ای خدا چه بدبختی های سیمت رسوبی زلیخا نه به احترام آبرو سنه زهونه نزنیم اسمش دیده برعکس مکار کنه امیر با احترام آبرو عزتش اینه بیاد داخل خونمون اینه بلاهای دست میاره حالا لیلا رو فلوریدا رسید آباد امیر بارم با کشت رسید رضا حالا خدایا یه مسلمانی بسه میره نزاد داده بایی عمل فرض آقا راننده بی زحمت به این آدرس برید.
بله داره درست میره. تراتوبین راننده درست میره یا نه؟ اشتباه نره. بله داره درست میره. آدرس رو بهش دادن. آقا اصلا رودخونه پایین این کوه. بله هرچه سریع‌تر بریم خدا کنه پیداش کنیم. آقا اصلا من از رضا بعض امیر میترسیدم اون آشغاله رو از منو تهدید کرد. بله از همین ورا هم میتونی بری پایین. انداختش چوه همین رودخونه چینزاست. نمیدونم خفتش کرد دست و پاشو بستن. 2 نفر بودن. اون ور جلوتر هم راه داره بدی. آقا اصلا من ترسیدم. همینجا انداختنش آقا اصلا. بله آقا رضا همینجا انداختنش اینجا. بله همینجا انداختنش دیگه. آب بردش پایین. آقا حسن آب پایین بردش. آب از این ور بردش پایین. خدا کنه همین
پشت همین صخره‌ها وایساده باشه. آقا رضا بله آقا اصلا نمیشه برید تو آب. این آبش هم تنده. این آب داد زن میشه. خدا کنه یه جای وایساده باشه. این چوبا بکن تو آب. آقا اصلا ببین چیزی دست و بار تا میگیره. آقا اصلا باید پیداش کنیم. خدایا واسه گناه کردیم. رضا بلد نیستم چرا؟ نمیشه برید تو آب. آقا اصلا به پشت این صخره، پشت این سنگا آب وای نساده. آقا رضا زیر خواب تک درامو سپر این رو خوابی رضا خدا کنه پیداش کنه. خدا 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 چه گناهی شده باید دستا چه بخواه عبید خدا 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 خدا
مگر این امیر گوش موشی تو هم میخورد. نه به من نگفتی. چرا نگفتی؟ آقا حسن با ساقو منو تهدید کرد. برای من بودی چطور این دولت شرکی بسه بگو. آب پیر کنید چرا بلنده بود آب گفت نشاره داریم. اصلا مصطفی میگید همین دابون. بله اون بالا انداختنش تو آب. شاید پشت همین صخره ها گیر کرده باشه.